همه میگن، شاید شیطان هم ازش بپرسن میگم من انقلابیه. معصوم چیک نه، غیر معصوم چیک دور کشون چشمن، چونکه کن قابل مقایسه مت. دیوز قیاس بنادون لشیطانی قیاس درچین، دی انسان کن متن گامیشی تیاچین دست نارگن مردودین. دو جرأت دنيم بزربانيان چنگن يرنا خميني مع الحق والحق مع خميني. خميني ذكر بايد بو خميني فضيلت سيد بو كمتر الذكر وفضائل ائمه من. دی انسان کن متن گامیشی تیاچین دست نارگن مردودین. دیو متن وزینا چاچوک پرگوشین گاتی عواما. که دو چوزر خانه ده انسانونی کنتس پرامایون کوه نقش قدم کا مدول کونگاتی مذهبنا اسنا عشرین تعلق یاد پیس پرمن دیون. آقای واعظی توس اخلاق انوک بیان انوک تبلیغ انوک اعتقاد انوک دی جگو خالی ملوس پا کوئی جگہ جبران شاید پہ خدا یری درگاہ کے ننگچس دعا بد دی جگہ جبران سوشک پکھری دی تبلیغی اعتقادی لین پیان شاید دی جرأت نیم بزر بنیانو گا قسمی کو تاہیق مبا دیرین دنیا تی کنا رحلت کر مچا گاما کھوستانس پہ یت پی دے لم کو نکاح کوئی اخلاقی نکات نکاح کوئی تبلیغی نکات نکاح مچا گاما لا عمل باید پی توفیق سوشک. شاید شیطان هم ازش بپرسن میگم من انقلابیه. بترسید از اون روزی که این مردم بفهمند در باطن ذات شما چیست و یک انفجار حاصل بشه. از اون روز بترسید که ممکن است یکی از ایام الله خدای نخواسته باز پیدا بشد و اون روز دیگه قضیه این نیست که برگردیم به 22 بهمن. قضیه این است که فاتحه همه ما را می‌خونه.